تبریک عرض کنیم به یکدیگر هممون توفیق الهی را که توانستیم بار دیگر وارد شهر رجب بشیم. ماه رجب یک فرصت تقرب به ارزش‌های الهی، تقرب به ذات مقدس پروردگار و فرصت خودسازی است. این ایامی که در روایات ما به عنوان ایام برجسته معرفی شدند، اینها همه فرصته. هر فرصتی هم نعمت، هر نعمتی هم نیازمند شکر و سپاس است. ماه رجب از این نعمت است. در این ماه توسلات خودتون به درگاه پروردگار عالم رو هرچه میتوانید بیشتر کنید، به یاد خدا باشید. اگر آحاد ما رابطه